اکبر لطیفی هستم. تعمیرگاه ممتاز بنز شاپور جریخ یا مشیرالدوله کار میکنم. 30 سال سابقه کار دارم. تو ماشینای بنز، انواع و اقسام ماشینای بنز کار میکنم. تعمیرکار هستم. 2 سال پیش این دستگاه به ما معرفی شد، دستگاه راداکس به ما معرفی شد. ما این دستگاه اولین دستگاهی که روی بنز 1921 نصب کردیم. اون ماشین یه مسیری مشخصی را حرکت میکرد، یه زمان مشخصی داشت برای خودش و یه سوخت مشخصی. اولین گزینمون اون ماشین بود که ما بدونیم چیکار کنیم دقیقاً این دستگاه جواب میده یا نمیده. 2-3 سرویس که رفت و اومد و خواستیمش اینجا، گفتیم چطوری؟ گفت ما مسیری که تو مسیر ایزه کار میکرده بود، این مسیر را 4 ساعت و نیم به حساب زمان میبرده بود به اضافه 250 لیتر گازوئیل. بعد سرویس که با این دستگاه رفته بود و زمانش نیم ساعت تقلیل پیدا کرده بود به 4 ساعت این حرکت میکرد، این مسیر را میرفت و 50 لیتر هم تو سوختش کم آورده بود. سرعتش و دودش و به حساب نفس ماشینش هم خیلی خوب شده بود. روی این نسبت ما به نکردیم دیگه تبلیغش رو بخونیم و بقیه دستگاه رو مایلر نصب کردیم، به حساب رو 10 شخص فابریک نصب کردیم، زیر مایلر نصب کردیم، رو ماشین 10 سیلندر نصب کردیم و ما خب خودمون که دنبال ماشین نیستیم، بنا به گفته اونایی که روش ماشینشون نصب کردیم همشون راضی بودن. از نظر سوختشون خیلی خوب شده بود، کم شده بود مصرف سوختشون. دود ماشینشون که خیلی اذیتشون میکرد، دودشون خیلی کم شده بود و قدرت ماشینشون هم بالا بود. این به حساب که ما دیگه بنا کردیم نصب کنیم دست کنیم.